مکتب‌های دینی تشکیل کرده بودند. اون را همچون یک خطاگی جوانی یا اینکه اشتباهی جوانی جلوه دهند. میگن که یک روزنامه به نام صراط مستقیم بود. این در تفکرات ما تغییرات اساسی به عمل آورد. صلاحیت امیر محدود کرده شود. معارف پروری احمدی دانش این الحاد نبود، این بیدینی نبود. اصلاح کردن به معنای یعنی که اون بدعت و خرافاتی که بدین چسبیده است اون بیرون کردن. این حرفش تعریف استاد عینی. ولی که استاد در یگم جز زیدین حرف زیدین نداره. یعنی نسل سالهای 90 همه اونها این کتاب خوندن. او که به مدنیت خلق‌های تاجیک و ازبک وقوف کامل داشت، در هر دو زبان اثرهای بدیعی و علمی آفریده است. بزرگترین عالمان، ادبیات شناسان، زبان شناسان و تاریخ نگاران تاجیک و ازبک خود را با افتخار تمام شاگرد وی می‌شمارند. عینی دکتر علم‌های فیلولوژی، خادم خدمت نشان داده علم تاجیکستان، در تیار کردن کادرهای علمی نامزد و دکترهای علم فعالانه اشتراک داشت. در تاریخ تشکل افکار اجتماعی، سیاسی، ادبی و دینی مردم تاجیک در عصر گذشته یا در عصر 20 شخصیت استاد صدرالدین عینی بسیار شخصیت محوری حساب میشد، برای اون که اساسگذار ادبیات معاصر تاجیک و اولین رئیس اکادمی علم‌های جمهوری تاجیکستان حساب میشد و در طول حیات خود تحولات زیاد را پس سر کرده است. و این آثار او سیمای دو دوران بزرگ را تجسم کرده است: دوران پیش از انقلاب و دوران بعد از انقلاب. در دوران شوروی و در دوران همون 10 سالهای اول بسیارتر همون محققان و پژوهشگران شوروی وقتی که اثر استاد را بررسی میکردند و اطرافش تحقیقات یا پژوهش میگذراندند، حرکت میکردند که فقط ترکیز اونها بالای همون بروزای صنفی و درباره جدیدی حرکت جدیدی و اینا و تا حتی اون مرحله‌ای که استاد همچون یک روحانی فعالیت می‌بردند، مکتب‌های دینی تشکیل کرده بودند، اون را همچون یک خطاگی جوانی یا اینکه اشتباهی جوانی جلوه دهند که البته وقتی ما به آثار استاد به شکل بنیادی نظر میکنیم و آثار استاد رو بازخوانی میکنیم به نتیجه کاملا دیگر میرسیم. این اثرهای استاد ثابت می‌سازد که دین مبین اسلام و ارزش‌های دینی و ارزش‌های عالی اخلاقی در تشکل جهانبینی استاد و در فعالیت معارف پرورانه اون کس و در رسالت اجتماعی ایشان نقشی بسیار مهم میتونیم که نقش حیاتی میبازه. استاد در خانه یک شخص خواجه روستایی به دنیا آمدند و پدر ایشان هم دریدگر بود، هم امامتی میکرد، هم دهقان بود، هم شعردان بود، یا شخص فرهنگی بود. یعنی پدر استاد عینی فقط بس نصیحت و وصیتشون بود که خان. یعنی تا دهه‌ای که استاد در اونجا بودن از طبق نقل خودشون پیرزنها و زنها اکثرا از اشعار میرزا عبدالقادر بیدل بخبر بودن و یعنی وقتی با هم میشتند و صحبت میکردن بینشون هم خیلی شعرگویی هم میشد، اون غزلخوانی هم میکردن که در غزلخوانی مسابقه هم میکردن. زردم رو با پیش اهل درد آورده‌ام، رنگ زردم رو ببین و از خزانم یاد کن ای دوست. یعنی محیطی بسیار یک فضای خوب، فضای علمیه بود در اونجا. در که زندگی وزنی بود، مردم با کار و بار خود مشغول بودن، دهقانی بود، این اون ظلم امیر نمیدونم چی، لیکن با وجود این مردم در طلب علم سعی داشتن و اون که زنها این اشعار را از یاد میکردن و بین خود داد گرفت میکردن، برام میکنه که مردم تاجیک در همه حال به علم مشغول بود و تا در خیلی که در خود یادداشت‌های استاد اومدگی است، استاد شاید الفبا را در نزد یک زن یاد گرفته، یعنی که بیبی آتون به اصطلاح یاد گرفته است که این دلیل برام بکنه که مکتب‌ها، چه مکتب‌های بچه‌ها چه مکتب‌های دخترها فعال بود. کسی که خیلی کوتاهی هم داشتن، بعضی خطاگی هم شاید داشتن، یعنی که اسلوب خوبی نداشتن، لیکن به شکل هم وجود داشت. یعنی این خیلی بود که تماما زنها از جنبه بیرون کرده داشته باشن و خوندن نمونن و اینا گپای دروغ است. خیلی استاد بارها این چیز در کتابش تاکید کرد. درباره نظام تعلیمی مدارس بخارا باشد، استاد در کتاب تاریخ انقلاب بخارا خیلی به تفصیل نقل کردن. ما اینجا به شکل کوتاه میگیم که خیلی رو به تنزل آورده بود. مدرسه مثلا به اصطلاح اون زمان شاید دانشگاه‌های اسلامی حساب میشدند،
لیکن از جهت برنامه بینم خیلی برنامه کاستی و برنامه پیوسیدی کیونه بود، بسیارتر برامون مسئله تراشی و بر مسئله فقهی بسیار اعتبار میدادن، یا بسیارتر طالب علم حیات خوش در علم صرف و نحو فنا میکرد، مثلا 10 سال 15 سال 18 سال در همین چیز میخوندم. علوم اساسی مثل علوم تفسیر، مثل حدیث، مثل اصول فقه، دیگر اصول حدیث، این چیزا میگن استاد در اونجا تدریس نمیشد و مجبور بودیم که در خارج از مدرسه در نزد بعضی از ملاهایی که در این چیز تفنن داشتن در نزد اونها میخوندن. خب یک چیز باید فراموش نشود که استاد بوجدون که در اصول اون تعلیمی و اون برنامه‌ای که در اونجا بود خردگیری کردن، اما میبینیم که استاد دیگه انکار نکردن که از اونجا استفاده بردن، استفاده خوبم کردن، چی از علم قرآن گرفتیم، چی از علم حدیث گرفتیم، چی از فقه و دیگر علوم که در آینده بعدا برای تالیف کتاب‌های دینی آموزشی خود همین چیز اساس شد، همون علمی که در اونجا گرفته بودن. کسی که شاید که اکثر علمی که گرفتند اونا شاید که در خارج مدرسه گرفتن، از بعضی شخصیت معارف پرور یا از کتاب‌های معارف پرور مثل احمد دانش یا دیگران. لیکن به شکل عام استاد یعنی هیچگاه منکر نبودن که از مدرسه چیزی گرفتن، کسی که خیلی گفتن برنامه مدرسه برنامه خوبم نباشه. استاد برای قانع کردن کنجکاوی ذهنی خود و رهایی از اون فضای محدودی تعلیمی که در یا تعلیمی رسمی که در اون بخارا بود، به بعض محفل‌های پنهانی طالب علمونه پیوست شدن که این آینده برای تشکل جهانبینی ایشان خیلی مفید بود. این چیز هم میتونیم در کتاب تاریخی انقلاب بخارا که استاد تالیف استاد است ملاحظه کنیم. اونجا درباره درس‌های دنیوی مثل جغرافیا صحبت می‌رفت، درباره ادبیات صحبت می‌رفت، درباره علم‌هایی که خارج از مدرسه هستند و غیر از این بسیارتر در اطراف روزنامه‌های خارجی هم صحبت می‌رفت. که استاد در کتابشون خیلی به تفصیل میارن. یک نمونه میاریم ما اینجا از همون روزنامه‌ای که استاد استفاده می‌بردن. استاد درباره یک روزنامه ترکی صحبت می‌کنن. تو در عباره‌شون هم عباره خلافت استانبول است یا خلافت اسلامی هست و احتمال است که شاید سنزور همین کلمه خلافت اسلامی بود به خلافت استانبول چه کرد بدتر. میگن که یک روزنامه به نام صراط مستقیم بود که در استانبول فاضلان و معارف پروران ترک اونجا یعنی که عموما عالم اسلامی این روزنامه رو چاپ میکردن که مسائل سیاسی و اجتماعی و ادبی و علمی و دینی و همه طرف نشر میشه. و همین چیز وقتی به بخارا آمد میگن یک جمله عجیب میگه که این در تفکرات ما تغییرات اساسی به عمل آمد. یعنی اون محفل های پنهانی که طالب علمان در بخارا داشتن اونجا مثلا درباره کتاب‌های مثلا دنیوی علم‌های غیر از مثلا فیزیک و مثلا جغرافیا و فلان و تاریخ می‌خوندن، این روزنامه‌ها که با بین خودشون می‌خوندن، این بعضی هم تاجرایی که این طرف می‌رفتن این روزنامه رو می‌آوردن. استاد اینجا گفته که همین چیز برای ما خیلی در تفکر ما تاثیر رسوند. شخصا خودشون میگن، البته اونایی که اطرافشون بودن اونم تاثیر می‌رسوند، لیکن استاد اینجا درباره خودشون داره. یعنی اینجا استاد میگن که تعجب کرده، میگن که من توجه دارم بود که این چیزا روزنامه رو عبدالرحمن از پسر میرزا محی الدین وارده بود که باید تمام مدرسه نادیده بود و جوان یک 14 ساله 15 ساله جوان. یعنی میگن که از استانبول برین جای دور همین مجموعه رو آورده که عبارت بود از آیات ها و حدیث ها و دیگر تعلیم یافته بود. این آورد جوان مدرسه نادیده از همون راه دور همین آورده مطالعه کردنش برای ما میگن انسان هایی که مدرسه دیده بودیم بسیار جای حیرت و تعجب. میگن اکنون ما دیگر بعد این میگه دیگه امید پیدا کردیم که هموطنان ما بیدار میشن، هموطنان ما زنده میشن و از اون جهل و جهالتی که مثلا چند عصر هست قوتور شدند با نور علم به پیش میرن. این چیز باز چیزایی که به تفکر استاد تاثیر رسانده بود، این نشستن با شریف جان مختوم یا همون صدر ضیا که پدر استاد محمد جان شکوری هستن خدا رحمت کنه، رفت آمد استاد عینی به این محفل نشستنشون با این بزرگان بخارا که اینها معارف پروران زمان خود حساب میشدن، این هم در تشکل استاد عینی تشکل جهت سیاسی هم باشه، از جهت علمی هم باشه، از جهت دینی هم باشه، خیلی تاثیر مثبت خوب رسوند. استاد اونها بسیار چیزا گرفتن، مثلا از جمله با تألیفات احمد دانش اینجا شناس میشن توسط همین صدر ضیا. یعنی اگر گفتهای استاد عینی نظر کنیم، احمد دانش میگه یک پرورده هم مدرسه دینی بخارا بود البته، لیکن یک شخصی بود که خواب چند صد سالی هم امارات بخارا رو میگه از چشم امیرا پرون
چون در طور صحبت کردیم گفتیم کتاب تالیف کرد که درباره تاریخ منقطعه و آنها رو علنا تنقید میکرد و علنا به اصلاح طلبی دعوت میکرد که باید که شورا تشکیل کرده شود. در اون شورا باید که انسان‌های عاقل و انسان‌های فهیم باید جمع شوند و دولت توسط اونها اداره کرده شود و صلاحیت امیر محدود کرده شود، چون که یعنی که خودکامگی امیر خیلی بالا مردم بلا میارد، مشکلی و مصیبت میارد. برای اون باید که شورا دولت اداره که به اصطلاح پارلمانت نیست. و استاد عینی هم میگه که همین معارف پروری احمدی دانش این الحاد نبود، این بیدینی نبود. بعضی میخوام هم خجل بود، دعوت به اصلاح از داخل بود که استاد عینی مثل همین چی است، مثل احمدی دانش است. اصلاح کردن به معنای یعنی که اون بدعت و خرافاتی که بدین چسبیده است اونو بیرون کردن. اساس میبینیم که در این معنی یک جمعیت اطفال هم تشکیل بکنن که 3 هدف داشت. یعنی همین استاد سردین عینی همین جنبشی که از احمدی دانش آغاز یافت خودش یک انقلاب فکری میگردید، چون که احمدی دانش در حقیقت افکار رو مطرح کرد که همش برای خاطر پیشروی همون جامعه. از همه مهمش بین این افکار اصلاح طلبانه که احمدی دانش مطرح میکرد ترازوش چی بود؟ ترازوش دین بود، چون کتاب تالیف کرد به نام معیار التدین. با چی میسنجید؟ همون درستی نادرستی اصلاح با تدین دینداری. هیچگاه احمدی دانش به الحاد دعوت نکرد. هم معیار التدین رو وقتی میخونی خیلی معلوم میشد که احمدی دانش این افکار خودش مدلل با احادیث و آیات و احادیث و اقوال علما میکنه. یعنی هیچگاه وای تکیه بر افکار غربی و افکار شرقی و اینا نمیکنه. همه چیزی که میاد با حدیث و آیات. اینا هم گفته گذشته مدرن. یعنی همین کتاب ببینید که از آخرین کتابایی که استاد احمدی دانش تعریف میکنه سال 1894، یعنی شاید 3 سال 4 سال پیش از وفاتش، که یک کتابی سیاسی، اجتماعی، اخلاقی، حقوقی، دینی و تا درباره دین ها و درباره مذهب ها اونجا خیلی صحبت میکنه اطرافش. احمدی دانش یک شخصی دیپلمات بود، سیاستمدار بود، بغیر از اون که نویسنده خیلی زبردست. این شخص اروپا رو دیده بود، یعنی روسیه رو دیده بود و این معیاری همین اصلاحات، معیاری تغییر نه روسیه و غرب میدونست بلکه دین اسلام میدونست. همین کتاب معیار التدینش به همین چیز دلالت میکنه. نگفت که ما مثل فلانی ها شیم، مثل اروپا این و قانونای اونجا رو بیاریم جاری کنیم، بلکه گفت که نه، ما باید که در اساس دین مؤمن اسلام که در زمان خلفای راشدین در یعنی اول قرن‌های اول اسلام بود، باید که علم خیلی اصلاحات جاری شد. خیلی که در زمان خلفا شورا وجود داشت. شخص به نام کیت هیتچینز است یا هیتچینز، این درباره استاد عینی نوشته است، میگه که دلسردی که در عین نسبت اون پیشوایان دین یا هم روحانی هایی که اون زمان بودن، روحانی های چاپلوسی که بودند و همون سیاست های امیر دستگیری میکردن، سیاست های ظالمانه عراق، اینچنین دیگه ملاهای شیادی که اونجا بودند و دین همچون یک وسیله اقتصادی خود قرار داده بودند، یا قاضی هایی که فساد زده بودند و پاره میگرفتند و آدم اعدام میکردن یا از اعدام چی میکردن. میگه این چیز عینه به بیخدایی به بیدینی نبود، بلکه به اسلام خودش وفادار ماند و تا آخر کوشید که همین چیز اصلاح کند از داخل استاد. همچون ملا، همچون تحصیل دیده مدرسه بخارا که ما میتونیم در کتاب‌های در تالیفات استاد ببینیم. روش استاد عینی که پیروی مکتب احمدی دانش بود، این اصلاح فکر بود نه ترک دین. یعنی هیچگاه استاد زید دین هیچ حرفی نزد است. چی حرفی هست علیه همون روحانی های شیاد، علیه همون قاضی های فساد زده، علیه همون ملاهایی که اسلام همچون وسیله دخل اقتصادی برای خودشونی به اصطلاح دوکون شده بودن. نمیخواستن کسی به دوکونشون ضرر کنه. بنابراین هر کسی که اونها رو گپ میزد میگفتن تو زیدی دین هستی. حالا که اون مردم میخواست اصلاحی در داخل دین کنه، اصلاح در همون فسادی هایی که اونها به اسلام وارد کردن اونها رو از اسلام دور کنه. هیچگاه انسان دیندار برای خاطر اونها شده دینش ترک نمیکنه، چون مثلا دینش پاک است، قرآنش پاک است، حدیثش پاک است. اما یک شخصی که از این سوی استفاده میکنه و جنایتش علیه خودش است، جنایتش بر خودش است. لیکن پیروی حقیقی پیش روی اونها رو باید گرفت. و این چیز یعنی که اصلاح طلبی چیزی نوی نیست. مثلا پیامبران الهی وقتی می آمدن میگفتن که من جز اصلاح به قدر توانم چیزی نمیخوام، این اريد الا الاصلاح ما استطعت. این از رسالت پیامبران. یعنی استاد عینی به خلاصه آمده بودن که اسلام حقیقی با پیشرفت علمی، پیشرفت اقتصادی، اجتماعی، تمدن بشری و غیره ضدیت نداره. وقتی مکتوب نو اومد، اون ملاهایی که من
دین یک وسیله دخل اقتصادی خود قرار داده بودن، اونا این مکتب همونجور یک دینی جدید برای مردم تلقین کردن. اینو دینی نوارده، اینا تمام دیگر چیزا، اینو فلانن. خب برای سیاه کردن این چیز که بچهای اونها به اونجا نرود، یعنی درآمد اقتصادی اونها کم نشد، کاسته نشد. اینو برام روی این مکتب سیاه کردن به اصطلاح. در حالی که برنامه‌ای که این مکتب اصولی نو داشت یا همین جدیدی‌ها داشتن این چی بود؟ قرآن خوندن بود، همون حدیث بود، همون ایمان به الله تعالی بود. راه قرآن خواندن برای کودکان یاد دادن بود، کودکان رو با آداب اسلوب اسلامی یا شرعی یاد دادن، همین بود دیگه. لیکن با وجود اون برای اسلوبش این مکتب نمیخواست. سال 1906 می‌بینیم که استاد عینی با همراه دوستشون موزیم مکتب وقتی تشکیل میکنن، اونجا درس میگفتن و درسگوییشون از اکثر کتاب دینی بود، یعنی که کتاب ترتیل قرآن، زیرات دینی و کتاب تهذیب الصبیان مثلا، که این هر چیز تعریف استاد عینی. یعنی ببینید این کتابایی که اونجا درس میشد، ببینید وقتی ملاهای همون کهنگرا یا اینکه همون بعضی علمایی که اونها مثلا قشرنگر و اینا بودن، اونها میگفتن که این مکتب نیست، این شیطان خانه است، این معلماشون کافر هستن، اینا نمیدونم چی هستن. فقط برای خاطر اون که اینا یک اسلوب نو آوردن که اصلا به اساس شریعت اون ضدیت ندارد، این اسلوبای نو که اون آوردن. لیکن به اینها که اون اسلوبی که اون عادت کرده بودن و مکتب‌های زیاد داشتن شاید زیر تصرف خودشون، خطر می‌دونستن این چیز. یعنی این مکتب اسلوب نو چی داشت؟ قرآن خوانی داشت، زیرات دینی می‌آموزید، حساب، هندسه بود، جغرافیا بود، علم حال بود و غیره. یعنی که یگون علوم دینی از اونجا حذف شده نبود، بلکه بالای علم دینی این دنیوی هم به اونها تعلیم داده میشه. شخصیت استاد عینی شخصیت عجیبی است. از یک طرف می‌بینیم که اونهایی که شاید بعضی دیندارا هستن که به این شخص نفرت دارن، گویا که این شخص حروفای ما رو حروفی مثلا نیاگان تغییر دادن، در اطرافش نمور داشتیم که این گپ دروغ است، به اون شخص تهمت بهش نیست، یا اینکه در زمان حکومت شوروی کار کرد و نوشت و اینا، همه اینا رو دلیل میکنن و نسبت استاد بد فکری دارن. از طرف دیگر اون که ملحدا یا اینکه مثلا شاونیستایی که هستن، استاد همچون شخصی ملحد جلوه میخواندند که ضد دین بود، ضد دین و دینداری و اینا. اون چیزهایی که در مورد دیندارا نوشته بودن، اینها هم یا دانسته یا ندانسته میخوان که علیه دین حمل کنن. حالا که استاد در یگون جو ضد دین حرفی ضد دین نداره، ضد اونهایی که دین سوء استفاده میکنن گفته دیگه، ضد اون ملاهای فساد زده، اون قاضی های فساد زده، اون روحانی هایی که اسلام چه خیلی گفتیم وسیله دخل اقتصادی خود کرده بودن، درآمد اقتصادشون بود اسلام، ضد همون صحبت میکنه استاد، نه ضد اسلام. یعنی این حرکت استاد یک حرکت اصلاح طلبانه بود، میخواست که مردم فهمونند که مردم اسلام این روحانی نیست، اسلام این قرآن است، اسلام این حدیث است، اسلام این اقوال علما است، نه این ملاهای این خواجه هایی که امروز شما میبینید. لیکن اونها توانستن، چون رسانه که دستی اونها بود، توانستن استاد همون زمان سیاه کنن، یا اون من همون حرکت جدیدی اونها توانستن سیاه کنن. شیطان گفتن، اینو فکرای کافری دارن، گفتن این دارن اون دارن، تا در اون کتابای استاد دیده میشه که همون زمان کمزور چه پشتن هم جنایت حساب میشد که این جدیدی است. ریشه قایچی زدن هم جنایت میدونستن مثلا. یعنی تاریخ تکرار می‌یابد. کتاب ترتیل قرآن نخستین اثری است که با قرار مرکز فرهنگی شرکت بخارای شریف و به خرج مالی آن در مطبعه در روزنامه معروف وقت در شهر ارینبورگ به تعداد 2000 نسخه چاپ شده است. این کتاب خوشبختانه ما داریم، اینم خدمت استاد محمد جان شکوری هست. دیروز چاپ کردم، یعنی که برای خاطر این برنامه شده. مثلا می‌بینیم که اینجا مهری که از استاد شکوری آثارخانه اکادمیک محمد جان شکوری است. اینجا نوشته شده است که خیر کتاب استاد عینی ترتیل قرآن سال 2003 روزنامه فلان خب در ارینبورگ چاپ شده است. اینجا با طبع اول بوده است، مرتب و ناشر این رساله شرکت بخارای شریف. دیگر به همین شکل کتاب شروع می شود که از اونش معلوم است که درباره تجوید است، درباره تجوید قرآن. یعنی همین شخصی که از ما قهرمان ملی ما هستند و اساسگذار ادبیات معاصر ما هستند، کتابی به نام ترتیل قرآن داشت که برای هم مکتب اصول صوتی نو
این کتاب تعلیمی یا کتاب درسی حساب میشه. بعد میبینیم که اینجا استاد 28 مسئله درباره سوال و جواب میکنن، درباره احکام نون ساکن و تنوین، درباره اظهار، یعنی که اظهار و ادغام و اخفا و ادغام بغنه، ادغام بغنه و خب درباره باز مثال های مشخص از قرآن بیارن برای گفتگوشون، احکام مد میبرن، درباره خروج حرف و مخرج حرف از کجا از درباره اون چیز صحبت میکنن خب و غیره. یعنی که کتاب خیلی به شکل زیبا پیشکش میکنه. در این کتاب تجوید رو خیلی ساده و خوشرو و مختصر برای طلبه های نوآموز و ابتدایی پیشکش میکنه. خب این تالیف دیگر استاد علی درباره همین کتاب تهذیب الصبیان است که درباره تربیت کودکان هست. این کتاب تربیتی است، آداب اخلاق، اسلوب یاد می‌دهد برای اصول اعتقاد یاد می‌دهد. اینچنین درباره تفکر و جهان بینی همون طلبه ابتدایی رو وسیع کردن نگران کرده شده است. همون کیت هینچی که گفتیم درباره استاد نوشته است، میگه که این کتاب دینی است، کتاب اخلاقی است، راهنمایی است. کودک می‌آموزند که مکتب جای مقدس است و انسان اگر خواهد که از بدیهای جهان نجات یابد به دانش دست زند. یعنی خلاصی همین کتاب در دو جمله میکند همین چیز کیت آمده. میگه که مکتب جای مقدس است، جای بزرگ است و اگر انسان خواهد که از بدیهای دنیا، از شرارت دنیا ایمن ماند، دست به دانش زند. استاد یک فصل به نام قسم از اعتقاد داره که اینجا پایه های عقیده اسلامی رو بیان میکنه. مثلا میبینید که استاد میگه که مایان را و جمیع دنیا را خلق کردگی الله تعالی هست. الله تعالی همه چیز را از نیستی به هستی آورد. اینجا توحید برای کودک یاد داده شده است در این کتاب تهذیب الصبیان. در نشر دوم این کتاب یک حکایت میگوید که نامش خاندان خوشبخت است. اینجا در اطراف یعنی که قالب نامه‌ای که بین یک جوان و مادر او میشد صحبت میکند. میگوید که مادرش به پسرش تلقین کرده، میگوید که در راه خواندن سعی کن، آدم شو و سپس فرزندش وصیت میکنه که به قدر توان به وطن و هم ملتون خویش کمک کند و دستگیر شود. اینچنین اینجا یک مکتوب محمد آفرید به برادرش حسن را آورده است که مؤلف درباره نرخنامه سمرقند و اون صحبت میکند که یک سند مهم تاریخی و اقتصادی است که پیوند تعلیمات دینی به حیاتی روزمره اون زمان را برای ما بیان میکنه. سوم کتابش از هم مشهورترین کتاب استاد است که یعنی نسل سالهای 90 همه اونها این کتاب خوانده است و این کتاب خیلی به کثرت نشر شده بود بین اون زمان ها، چاپ شده بود. از تا حاجیان وقتی میرفتن چاپ کرده دادن، چون که خوجندی پدرش وصیت کرده بود که وقتی که جاهای ما آزادی میشد همین کتاب چاپ کنه و این کتاب زیریات دینی است که این اکثر نسل های سال 90 تا 2000 ما خوانده هستند که این کتاب از شد که از دو قسم اساسی عبارت است. در قسم اعتقاد است. اول درباره خداشناسی صحبت میکنه، خداوند طبق عقیده اهل سنت و جماعت میشناساند. بعد درباره احکام تکلیف کمتر صحبت مختصر دارد، میگه فرض چی است، واجب چی است، سنت چی است، مستحب چی است، مباح چی است صحبت میکنه. بعد وارد میشه به باب طهارت و باب نماز و روزه و زکات و حج و دیگرها که نشان میدهد که نویسنده کتاب یعنی ملا صدرالدین عینی، اینجا جالب است که ملا صدرالدین عینی سمرقندی آورده است. اینکه خیلی در علم شریعت تبحر داشته و این کتاب خیلی به اسلوب خوب برای بچه‌ای که ابتدایی میخوندن به اسلوب خیلی خوب و مختصر پیشکش کرده است که از بر کردن اون خیلی آسان است. تا بعضی جاهاش اما یادم است که وقتی میخوندم همین کلمه چیه، مثلا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم شهر که پناه میبرم به سوی خدا مر الله تعالی است. میخوام این فارسی که یک طرف استولبک جدا کرده از کتابه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم پناه میبرم به سوی الله تعالی از شیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم به نام خداوند بخشنده مهربان. هم خیلی بعضی جاهاش هم خیلی ترجمه های چیزام کرده است. خلاصه ببینید شخصی که همین کتاب ها رو تالیف کرده است یا امکان دارد که دین بد بین شود، مثلا یعنی خون و پوست و استخوانش به همین چیز شخ شده است و تمام حرکاتش در اطراف همین چیز بود. استاد درباره جمعیت مخفی صحبت میکنه در کتاب تاریخ انقلابشون به نام تربیت الاطفال. شاید اگه چیزی میگه کتاب خیلی دور دراز است، شاید ما مختصر بیان میکنیم اینجا. یعنی که میگه که تشویقات جمعیت مخفی از سه چیز عبارت. اصلا این جمعیت خیلی جمعیت چی بود؟ یعنی سریت و مخفیت تام داشت تا وقتی اون انسانو قبول کردنی شوند بود که از چند مرحله میگذشت. با چند از خاراکتریستیکی بود که ها انسان اون
چیزای نواقص اخلاقی ندارد یا مثل متدین است، عرقخور نیست، همراه عرقخور نمیشند. شرطی هم داشتن که اعضای جمعیت نباید با انسانایی که عرق میخورن نشست خیز کنن. تصور کن در اون زمان حالا بسیارا فکر میکنن که اون زمان مسلمان آبادی بود و اینا هم بود، عرقخوری هم بود، اون زمان بند زدن هم بود، تمام اینا مقلوب بود. یعنی در جامعه اینجا اینو شرط اینا چی بود؟ اینا که برای اصلاح برآمده بودن، میخواستن مردم به اسلام تازه بازگردانن. برآمدن همین شرط رو گذاشتن که فلان انسانایی که همین خدایا رو دارن حق ندارن که به این جمعیت اعضا شن، چون این کاستگاه اخلاقی است. باید از این چیز پاک باشن تا اینکه به این جمعیت راه یابن. باید چند قسم باید خاراکتریستیک روش جمع شویشون هم میگن استاد میگه که چه جمع میشدن، مثلا پنهانی جمع میشدن. میگم اون زمان هم خیلی بود که باید که 5 کس هم جمع شدن، نمیتونستن پنهان به این شکل. و میگن که 3 چیز بود هدفش. یکمش که علم و معرفت نشر کردن، دومش مبارزه با بدعت و خرافات. اونجا در کتاب همون تاریخ انقلاب بخور خیلی با تفصیل صحبت میکنه. همون خرافاتایی که وقتی انسان میمرد اون 40 و 20 همه اون رو صحبت کنه. اینا همینطور بدعت میدونست. این تصور کن که اگر در همین زمان همینطور میگفت به استاد چی برچسب میچسبوندن، فهمیدی؟ و اون چیزی که در توی ها بود و در مهر بود و در فلان بود، تمام مبارزه اون به شکل خرافات و به مزار پرستی. خیلی درباره مزار پرستی هم گفتن که خیلی انسان میرفتن اونجا. بعضی شیخ های مزار بودن که شیاد بودن و انسان رو فریب میکردن، میگفتن فلان کار کن پسردار میش، فلان کار کن کارت پیش میاد، اینو اون مزار لط بندی، اینو اون همه اون رو اینو علیهش مبارزه شروع کردن. تصور کنید که وقتی اینها این چیزا شروع کردن، یعنی که حیات اقتصادی چقدر انسانو زیر خطر بود. با اونها دست کشاده می‌نشستن تماشا کردن. یعنی بنابراین اینا هیچگاه به این چیز سکوت نمی‌کردن. برای همین اینها رو سیاه کردن، لقبای بد چسباندن که چون حیات اقتصادی اونها در خطر بود. این تصور کن اون شیخ مزاری که یا عمر اونجا میشینه، زندگیش پشت همون چیز است. اون بوزه که میبرند و براش تقدیم میکنن، نونه که میبرند و نظر و نیازی که خیلی مردم بگن، اینها برآمدن برای خاطر گفتن این اسلام نیست. سوم چیزشون اینمون شرمنده کردن کارگرای امیر و امارات و همون شخصیتی که پاره‌خوری میکردن، فساد زده بودن، از نام دولت سوء استفاده میکردن، همون رو فوش کردن. استاد هم خیلی معنی داد میکنن همین کاری تربیت الاطفال همون جمعیت مخفی از همین برا اینا هم خیلی دست کشاده نشدن. این جمعیت بسیار جمعیتی به اسلام مبارک بود. میگه که استاد میگه که شعبه های جمعیت در خارج از جمله در استانبول کشاده. نام جمعیتی همون چیزی که همین جمعیت اطفال تربیت اطفال در استانبول کشاد، نامش بخارا تعلیمی معارف جمعیتی در این استانبول کشاده. میگه 100 و چند سال پیش. و اینجا فیلیالی اونجا بود. چیکار میکردن اینا؟ اینجا همون مؤسساش فطرت بود، مقیم بیگ بود، اشورزاده بود. اینا برای طالب علم در دانشگاه بورس میگرفتن به اصطلاح حاضر. از اونجا سالانه طلب میوردن چون که در اینجا علم گیرند و اونجا رفته بعد همون مکتب اسلوب نو پیش برد. یعنی غیر از این همین جمعیتی که در استانبول بود، استاد یعنی که همین جمعیت تربیت الاطفال شده بود، اینا طلبه رو با جای منزل تامین میکردن. حتی میگن که معلم خصوصی هم براشون میوردن. این همش پول میخواست. همه اینا رو از بخارا بعضی انسانایی که خیرخواه بودن اینا رو تامین میکردن، اینا طلبه‌های خودشون رو تامین میکردن. خلاصه یعنی که این جمعیت یعنی یک جمعیتی فقط همون در داخل نبود، بلکه تا تاثیر اونها تا اینجا هم اومد، تا استانبول هم اومد رسید و حرکت کردن که همین طلبه‌هایی که میفرستن باز از زیر نظر اینها بیرون نروند. یعنی به اصطلاح گیم هر خیر فکر نگیرن. برای معلم خصوصی براشون کردن، براشون نظارت میکردن. همه اینا برای خاطر چی بود؟ میگفتن که شما برای اونجا در کار است، شما باید فکری وطنی خود کنید. یعنی این چیز همین به شکل اون مختصر بود برای حیات فعالیت. باز در آخر میتونم بگم که حیات استاد تا انقلاب و بعد انقلاب تقسیم کنیم. این حیات تا انقلابشون بود. یه حلقه دیگر ان شاء الله درباره حیات بعد انقلاب صحبت بکنیم. لیکن اخیرش این است که بعد استادم وقتی که همین چیزا بر رسیه، وقتی که سال 17 حکومت کرنسکی اومد، موقت اومد، دیگه دیدن که حکومت قیصر سقوط کرد و دولت پارلمانتی شد روسیه. امیر بخارا هم دیگر علاج نداشت جز خودش مستقل اعلام کردن و بعد وعده اصلاحات داد و اینا اون داد. اینجا دیگه جدیدا فکر کردن که این امیر بخارا راسکو هست در همین
چیز خودش طرح‌های خودش برای اصلاح، اینا برای همون شکر کردن برومدن نمایش کردند و بعد اون بعضی اون متعصبایی که بودن این خطر شمردن برای خودشون، علیه اینا اونو تجمع کردن، بعد دیگر کدر زد و خورد شد. در نتیجه همین استاد عینه بردن و 75 در زدن. اونجا قریب استاد وفات میکردن در تخانه چی بودن. بعد اومدن اونها رو نماینده روسیه اونها رو آزاد کردن از اونجا. بعد استاد بردن در کاگان و 50 چند روز از همین ضربه‌ای که از چوب 75 چوب امیر خورده بودن اونجا معالجه گرفتن. بعد از اینکه معالجه تمام شد باز به همون فعالیت اولیه خود استاد شروع کردن. یعنی که یعنی باز جسارتی ایشون نشون میداد که با وجود اینکه قدر چوب خوردن، با وجود که شکنجه دیدن، از راه خودشون نگشتن، باز همون راه فرهنگی خودشون، یعنی که انقلاب فرهنگی را پیش گرفتن و دوام دادن. و ان شاء الله حلقه آینده درباره حیات و فعالیت ایشون در زمان شوروی صحبت خواهیم کرد.